اگر بر بسیاری از مسلمانان این سوال را بدهی، آنها جواب نادرستی را خواهند داد که خلاف آیات‌های قرآن و گفتار رسول الله صلی الله علیه و سلم است. و آنها میگویند که الله در هر جا وجود دارد و منظورشان این است که الله واقعا در همه جا است و شرح برای این جوابشان نمیآورند. میگویند الله همین جا ذاتاً با ما است و چنین و چنان، لیکن این جواب خطا است. در قرآن 7 آیت هست. 7 آیت. 7 آیتی که بر ما بیان میکنند که الله در کجاست. همه این آیت ها بیان میکنند که الله سبحانه و تعالی بالای عرش است. او در قرآن میفرماید: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الله متعال پروردگار شما کسی است که آسمان ها و زمین و هر آنچه در بین آنهاست را آفرید و سپس بر عرش خود قرار گرفت. و طریقه دیگری که با واسطه آن می‌دانیم که الله متعال بالای عرش است، این استفاده لفظ عربی الفوقیه می باشد. آیات و حدیث بیشمار بیانگری آنند که الله متعال در فوق یعنی بالا است. آیات الله متعال در مورد خود می‌فرماید: الله قاهر است. شما بنده قاهر هستید. من بنده قاهر هستم. یکی از نامهایش القاهر است. کسی که مقتدر یعنی قدرتمند است، اوست حکمران. الله متعال می‌فرماید که قاهر است و در فوق مخلوقاتش است و در بالای بندگانش است. علاوه بر این یک چند آیات و احادیث هستند. آیات قرآنی که کلمه سعاد استفاده می شود. بالا رفتن بعضی چیزها به سوی الله، عمل من، کردار من، دعای من، فرشته ها، جبرائیل همه به سوی الله سعاد می کنند. همه این آیات هایی که می گویند یادآوری می کنند و تمام این آیات ها حکایتی از بالا پایان آمدن بعضی چیزها را می کنند. آنها نشان می دهند که الله متعال در بالا است. عیسی علیه السلام پایان خواهد آمد. الله در قرآن می‌فرماید: ما این را در شب قدر نازل کردیم. اگرچه الله سبحانه و تعالی در بالای 7 آسمان بر عرش چنانه که شایسته اوست قرار دارد، اما با این حال هم او با ماست. الله در قرآن می‌فرماید: او تعالی با شماست هر کجایی که نباشید، اگر در آسمان در حال پرواز باشید یا در چقوری بحر در سفر باشید، اگر خواب باشید و یا بیدار او با شماست، اگر در داخل غار هم باشید او با شماست. الله با صبر کنندگان است. الله با پرهیزکاران است. الله با هر کس است. اما چگونه با مردم است؟ الله تعالی بر صفت بیناییش با مردم است. از جایی که قرار دارد ناظر و بیننده همه چیز است. الله سبحانه و تعالی بر صفت شنواییش با مردم است. الله تعالی با علم مطلقی که دارد با مردم است و همه را اداره دارد. اگر از من بپرسید چیزی را میگویم که شما نیز باید بگویید. من در راهی هستم که اهل حدیث هستند، راهی که به واسطه صاحب رسول الله صلی الله علیه و سلم سر می شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم از دختر خردسال پرسید که الله در کجاست؟ دختر خردسال در جواب گفت: در بالای آسمان ها. او از فلسفه چیزی نمیدونست. جواب و بیانش فلسفه نداشت. دوباره پرسید: من کی هستم؟ دختر گفت: شما فرستاده الله سبحانه و تعالی هستید. او به آن مرد فرمود که آزادش کن، که او همان یک مؤمن است. کسی که این را بداند و بفهمد، این جزء عقیده کسی است که ایمان سالم دارد. نقطه دیگر، وقتی در سجده هستید و میگویید سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سرتان را به زمین گذاشتید و میگویید ستایش از آن پروردگار بلند مرتبه است. این از اثبات و دلیل است که فرزندان آدم را عاجز ساخته سرش را به زمین گذاشت تا بندگی خویش را نسبت به پروردگارش ثابت سازد. ما بندگان الله هستیم که در بالای 7 آسمان بر بالای عرش استوا